السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفناء. السلام على الحسين أخ الحسين عباس أختي زينب الكبرى زينب الكبرى. گریه اگر کنم همین بهر تو گریه می کنم، ورنه ز دیده ام عباس عشق رها نمی شود. امام صادق میفرمودن 5 نفر بکائین تاریخ بودن، بسیار بسیار اشک می‌ریختن، دائم البکاء بودن، دائم گریه میکردن. اولینشون حضرت آدمه که به خاطر اون ترک اولایی که کرد و از بهشت الهی دور افتاد 40 سال اشک ریخت. حضرت آدم در روایت داریم که رو صورتش رد انداخته بود. دومین کیه؟ حضرت یعقوب علیه السلام. اونقدر از دوری یوسف اشک ریخت و بیضت عیناه، چشاش سفید شد. قرآن کور شد. خیلی گریه کرد، ما نمیتونیم تصور کنیم. اینقدر گریه کرد چشاش کور شد، با این که میدونست یوسف زنده است و میدونست یه روز میبیندش. آخرش چجوری شفا پیدا کرد؟ زمانی که پیراهن یوسف آوردن، قشنگ گرفت مالید به صورتش، چشاش خوب شد. این قابل توجه اون کسایی که میگن لامساس مسی نباید باشه. قرآن میگه تا نمالید به صورتش شفا پیدا نکرد. پیامبر خدا برای شفا پیدا کردن به پیراهنی متمسک میشه. نفر سوم یوسف علیه السلام بود و حضرت یوسف رو نشنیدی از بکائین تاریخ، بس که اشک ریخت. یوسف اشک ریخت، اونقدر گریه کرد و روزی برش وحی شد، گفت خیالت راحت باشه، میبینی بابا تو میبینی، وعده رو داد، بازم نمیتونست. نفر چهارم تاریخ با اینکه کم گریه کرد به لحاظ تایمی و زمانی، اما این گریه عجب گریه‌ای بوده که تو این تایم کم، تو این 75 یا 95 روز شد جزء بکائین عالم. کی؟ بیبی حضرت زهرا. میرفت سر قبر پیامبر میشست، زار اشک میریخت و اشکش طبیعی نبود. میدونی یعنی چی؟ هر کی میشنید اشک میریخت. همه گفتند یا شب گریه کن یا روز یا زهرا، گفتن نمیشه که یا شب گریه کن یا روز، که بهش میگفتن تو ما را به علت کسره گریه‌ات خسته کرده ای. یک شغله دامن از پر جبریل فا گرفت، آدم به ناله آمد و آدم از آن گرفت. نفر پنجم تاریخ که ذکر شده کثیر البکاء یا بکاء در واقع، آقا امام سجاد 30-40 سال اشک ریخت، یعنی بعد از شهادت امام حسین تا روزی که زنده بود اشک میریخت. روایت داریم آبی و غذایی نخورد الا این که به اشکش آغشته شد. امام صادق فرمود
جدم علی ابن الحسین هرگاه حسین ابن علی را به یاد می آورد آنقدر اشک میریخت که محاسن شریفش پر از اشک میشد و بر گریه او حاضران گریه میکردند. استدلال بنده اینه یک نفر از بکائین تاریخ جا افتاده، چون امام صادق علیه السلام تا زمان خودشو فرمودن. اون نفر ششم کیه برای امام حسین؟ امام زمان. میگه اگر روزگار مرا به تأخیر انداخت، آقا جان اگر من دیر به دنیا اومدم نبودم توی اونجا، روزگار مرا به تأخیر انداخت، خلقت خدا مرا به تأخیر انداخت و از یاری تو دور ماندم و نبودم تا با دشمنان تو بجنگم و با بدخواهان تو پیکار نمایم. همکنون هر صبح و شام اشک میریزم. امام معصومه میگه هر صبح و شب دارم گریه میکنم برات. و در ادامه چی میفرماد؟ جای اشک دارم خون گریه میکنم. چند ساله؟ 1170 خورده ساله. اشک کی؟ اشک صاحب الزمان. برای کی؟ برای حسین ابن. چی میبینه امام زمان که اینطوری اشک میریزه؟ کدام مصیبت رو میبینه که اینجوری اشک میریزه؟ مصیبت رو او در میابه. کربلا جلو چش حضرت علامه امینی شب عاشورا صدقه میداد برای حضرت. و قلب حضرت در فشار است. بهشت ارزانی خوبان عالم، بهشت من تماشا